خب دوباره آمدم، من پدرام طنازی هستم از استکهلم سوئد. ممنون که این ویدیو رو تماشا میکنید. موضوع برنامه امروز ما آزادی حمید نوری و ادامه دادن حکومت ایران به گروگانگیری. حمید نوری کیست و چه بود و که بود؟ حمید نوری از شکنجگران و بازجویان جمهوری اسلامی و آزاد شدن او از زندان. حمید نوری با اتهام مشارکت در اعدام زندانیان سیاسی در ایران در سال 1367 در سوئد به حبس ابد محکوم شده بود. حمید نوری سوابق کاری او، اولا او متولد اردیبهشت سال 1340 در تهران، نام مستعار او حمید عباسی و سوابق کاری او عضو سپاه پاسداران در جریان حمله به احزاب مستقر در کردستان. آغاز به کار او در زندان اوین در سال 1361، دستیار قاضی مرگ محمد مقیسه در زندان گوهردشت در جریان اعدام های سال 1367. تاریخ دستگیری او 18 آبان 1398 که مصادف با 9 نوامبر 2019 پس از ورود به فرودگاه هلندا دستگیر شد. اتهامات او هم نقض فاحش قوانین بین المللی، معادل جنایت جنگی و قتل عمد از طریق مشارکت در شکنجه و اعدام زندانیان سیاسی. تبعات آزادی او، میخوام در مورد تبعات آزادی او صحبت داشته باشم. تبعات آزادی او، حمید نوری باعث میشه که حکومت ایران به گروگانگیری ادامه بده. شناختی که مردم ایران ببخشید از جمهوری اسلامی ایران دارن اینی که حکومت ایران یک حکومت مافیایی است که برای پیگیری منافع خود و دست به گروگانگیری میزنه و باجگیری میکنه. و تو این برنامه میخوام در مورد نتیجه دادگاه و جنبندی این برنامه واسه تون یه شرحال توضیح بدم، واسه ایرانیان مخصوصا داخل کشور که خیلی خوب متوجه بشن که چه اتفاقات افتاده. دادگاه حمید نوری باعث شد که جنایت سال 1367 در تاریخ ثبت بشود و این یک پیروزی برای جنبش دادخواهی ایرانیان بود. دادگاه حمید نوری به جمهوری اسلامی، ما به جمهوری اسلامی نشون دادیم که این یک روشنگری بزرگ، زندانی کردن و زندان کردن مقامات جمهوری اسلامی که ما در توانش داریم و ما میتونیم، و شاید تو این 20 سال پیش هم حتی به ذهن ما نمیرسه که بخوایم که بتونیم همچین کار انجام بدیم، اما با یاری دوستان و فعالین سیاسی به خصوص جناب آقای مستاقی عزیز در آن دوران سخت کووید، برف و سرمای شدید زمستان هر هفته و هر ماه پیگیر بودم، پیگیر کارها و هر هفته حاضر بودم، مشغول کار این برنامه ها بودم که رسیدگی کنم به پرونده دادگاه حمید نوری. و این فقط یه شمعه و تنها بخشی از ظرفیت ها و توانایی ها بود و ما ایرانیان خارج از کشور قدرت اقدام ها و کازاهای بسیار گسترده تری هم داریم که در توان اون هست که اگر بقیه مقامات جمهوری اسلامی ایران وارد اروپا بشن و آمریکا، کانادا، هر جای دنیا پاشون بذارن، متوجه هستن که تر تعقیب قانون هستن و باید مجازات بشن. و این یه بخشی بود که میخواستم واسه تون توضیح بدم که اگه حمید نوری آزاد شد، این فقط ما تونستیم ثابت کنیم که به مقامات جمهوری اسلامی که شما هر کدام تون پاتون خارج از کشور بذارید تحت تعقیب قانون بین الملل و تحت تعقیب دادگاه های بین المللی قرار خواهید گرفت. و این برنامه رو و مرسی، ممنون که این برنامه رو شما تماشا کردید. بسیار سپاسگزارم. پاینده ایران. بدون